assalomu alaykum hamvatan va hamshahriyoy aziz. Mana imroz 16 marti 2026. Ba'zi nafarlar xohish qilaranki amin guli zardoluya navor kira partoy dufta. Ba'zi isfara amin guli zardolu peshash guftagi بود خنک شد برای همین هوا مینوس هوا شد برای همین بعضی نفرها خواهش کردن که میاد گلای نوار کرده پرتوی دفته. من از این هوا رو تماشا کنم. من همین درخت زردالو بعد خنکاش گفتگی من قریب همه گلاش با آسیب دیدگی نیه. هرکه از با نبارنده پیش از خنک گفتگی ها های من دائما درخت زردالو من پیش آوای خنک شدن شکفتگی بود گلاش من خنک کار کردگی من پیش شکفتگی ها همه زب زرد شدگی مخچایی که بود دینا 15 چیسلی اینا 16 چیسلی یا شکفتگی یاش با من پیش خنک شکفتگی ها خنک کنده همش من خنک زدگی خلوصی گپ برای همین خیلی پریشان شویتون برای همین نوار کردیم که گپ بسیار شد براستش من چه که دیده سایتان خنک کار کردی همش بنی پیش خنک گفتگیش اینی ما مثال هم نوار کردم خنک زدگی اینی دیگر جای نمیدونم من اینی دیگر جاها چخیل باشد من کامنتر بنویسید برای اون که بعضیا پریشان خصوصا چون که بسیار می 90% می شهری اسفر میخه زاید دارن باغ دارن همشون برای همین بعد خنک چشم و گوشی همه همین توینده زردالو گلی زردالونده چشم گیریزی زیرش باشد میخه گوشکی آدمو مشنوی میخه شده است میخه شده است تو و هر حال من گفتم خداوندی بزرگ خیر و برکتی دو من بیومه نکنه دیخانویا همین بسیاری مردمی می تاجیکستان خصوصا می ولایت سوخت اسفره همین زردالو کتی زندگی هاشون من امروز 16 مارت من بنتون شخیل گلاغ شروع بعدی خونو گمیاش گفتگی من یگان دو زردش هم نیو همش خدا رو شکر ناز گفتگی به هر حال 100% اولش گفتگی نیو من امسال بعدی خونو سال قین شد شکفتنش یا درختی زردالو من بنتون شخیل وای سالهای گذشته با این خدا رو شکر های من خدا اگر خواهد خداوند هوای نقصیت امسال هم خدا خواهد حاصلای نقص میشد من ما از خداوند بزرگ امیدواریم که من خدا خواهد آینده نمین حاصلای نقص میشد بلای آفت ها الهی نگاه دارد همین تاجیکستان ما همیشه سبز و خرم باشد و آبادی باشد همه جا تماشابین ها و شنوندگان همتون به رحمت کلام الله بزرگ همتون در پناه اسمتش نگاه دارد از بلای آفت ها نگاه دارد و همین دیخانه ها به خیر و برکت حاصلشون به خیر همتون به در پناه الله بزرگ به تو سنما قرار نتوانم کرد احسان تو را شما نتوانم کرد به تو سنما قرار نتوانم کرد احسان تو را شما نتوانم کرد گر بر تن من زبان شود هر مویه یک شکر تو از هزار نتوانم کرد